بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میم سر دیفالت بل فرمت کار میکنیم که ما چه قسم بل فرمت خود را دیفالت کرده میتونیم. اگر امروز سرزی کار میکنیم میم اول یک بل ایجا میبینیم که ما کدام بل انتخاب شده. اگر وقتی که ما سافتور نو اینستال میکنیم از هند دیفالت یک بل فرمت انتخاب میشه با نام سی ام. اگر ببینید و دیزاینش هم این قسم است که دیفالت بعد از اینستالیشن خودش انتخاب میشه، دیفالت میشه. و وقتی که ما بخوایم کدام بل فرمت که ما انتخاب کردیم او را چه قسم دیفالت کنیم میم سرزو امروز کار میکنیم. میم در ماستر مینو، بعد از ماستر مینو میم در مارک ست اپ سلف فرمت انتر میکنیم. اینجا بر ما میگه سافتور اونلی فار سافتور پرووایدر. دیگه اینجا از ما چی میخواه؟ اینجا همین دیتا از ما میخواه که این دیتا کرنت دیتا ما باید اینجا اضافه کنیم. میم اینجا 2021 12/5 انتر میکنیم دیگه باز میشه. اگر این اشتباه بزنین اجازه داخل شدن این صفحه را برد نمیده. دیگه اینجا در صفحه اول اگر ببینیم از ما با نام دیفالت انوایس فرمت است، انتر میکنیم. سازی وقتی که انتر کنیم اینجا همه قسم دیفالت انوایس فرمت نمبر اینجا اگه ببینیم اونجا که ما براتون نشان دادم سی ام دیفالت انوایس فرمت بود. دیگه اینجا ما میتونیم دوبار سپیس بار را پرس کنیم، این طرف اسکیپ میشه. بعد از اون اینجا هم سپیس بار را پرس میکنیم، اینجا با نام اس که خود ما انتخاب کردیم بل فرمت او را انتخاب میکنیم، انتر میکنیم. دوبار سازی انتر کنیم پوینتر می. بعد از اون اسکیپ میکنیم، بر ما میگه سیف چنجز، ما میگیم یس، انتر میکنیم، اسکیپ میکنیم. پس از این صفحه میبریم انوایس ما چی شده؟ دیفالت شده. اگر به مالی اینجا ببینیم در بل فرمت پرینت اینجا سعی کنین جیو اس دیفالت شده، پی سی ام بود عالی اس دیفالت شده. اگر این را ببینیم همون دیزاینی که ما انتخاب کردیم همون دیزاین بر ما اینجا آمده. از این طریق ما میتونیم انوایس چی کنیم؟ دیفالت انتخاب کنیم.